سلام و درود به همه دوستان عزیزم. امروز اومدم با یه پادکست دیگه و میخوام در مورد جشن باستانی مهرگان صحبت کنم. جشن مهرگان یکی از کهن‌ترین یعنی قدیمی‌ترین جشن‌های ایرانی است که بعد از نوروز جز مهمترین جشن‌های ایران باستان بوده. جشن مهرگان به مناسبت آغاز فصل پاییز و گرامی داشته ایزد مهر یا همون میترا برگزار میشه. این جشن به عنوان نمادی از شکرگزاری، تجدید حیات و پیروزی نور بر تاریکی شناخته میشه. حیات به معنی زندگی هست. در ادامه این پادکست درباره تاریخ، دلایل برگزاری، آداب و رسوم، خوراکی‌ها، هدایا و روایت‌های مختلف مرتبط با این جشن صحبت می‌کنیم. جشن مهرگان در تقویم خورشیدی در روز 16 مهر ماه آغاز میشه و تا 6 روز ادامه داره. در برخی روایت‌ها مهرگان از 10 تا 16 برگزار میشه و در برخی دیگه این جشن از 16 تا 22 مهر. همونطور که گفتم مهرگان به افتخار ایزد مهر میترا که در آیین زرتشتی به عنوان نگهبان پیمان و دوستی و همچنین نماد خورشید و نور شناخته می شود برگزار میشه. این جشن نه تنها از جنبه‌های مذهبی برخورداره بلکه نمادی از شکرگزاری برای برداشت محصولات کشاورزی و پایانی بر تابستان گرم و خشک است. همچنین این جشن پیروزی فریدون بر ضحاک، نماد پیروزی خیر بر شر، نور بر تاریکی را گرامی می‌داره. در مورد فریدون و ضحاک در یه پادکست دیگه بیشتر توضیح میدم. اینا شخصیتایی هستن که در شاهنامه از اونها نام برده شده. فقط به طور خلاصه بگم که ضحاک آدمی ظالم بوده و فریدون شخص خوبی بوده که ضحاک ظالم رو شکست میده. یعنی همون پیروزی خیر بر شر یا نور بر تاریکی. در مهرگان مردم لباسهای نو می پوشند درست مثل نوروز و خانه‌هایشان را با گل و گیاهان تزیین می کنند. همینطور سفره‌ای به نام مهرگانی هم پهن می کردن. درست مانند نوروز که سفره 7 سین پهن می کنن، در مهرگان هم سفره مهرگانی پهن می کنن که شامل مواردی مثل میوه های پاییزی، انار، انگور، سیب، آجیل و خشکبار، شیرینی، گلاب، اسپند و آینه است. و در این جشن آواز و موسیقی هم از جایگاه ویژه‌ای برخورداره و برخی خانواده‌ها به یاد پادشاهان و نیکان گذشته مراسم نیایش و دعا برگزار می‌کنند. همینطور در برخی روایت‌ها آمده که سفره‌ای که پهن می‌کنند سفره ارغوانی رنگه و مردم لباس‌های نو ارغوانی رنگ می‌پوشند. در جشن مهرگان غذاهای خاصی هم پخته میشه که شامل انواع پلوها، خورش‌ها، میوه‌ها و دسرهای سنتیه. استفاده از میوه‌های فصل مثل انار و انگور نماد برکت در سفره هستند. همچنین نوشیدنی‌های مانند شربت و گلاب هم نماد پاکی و شادیه. در گذشته رسم بر این بوده که بزرگان و پادشاهان به مردمان و خدمتگزاران خود هدایایی اهدا کنند. این هدایا شامل لباسهای نو، پول، طلا و جواهرات میشد. همچنین در میان مردمان عادی تبادل هدیه به شکل نمادین هم صورت می گرفت که میتونست شامل خوراکی‌های فصل، صنایع دستی، کارت تبریک و دیگر کالاهای محلی باشه. به طور کلی 2 روایت درباره جشن مهرگان وجود داره. روایت اول، روایت اسطوره‌ای فریدون و ضحاک. مهمترین و رایج‌ترین روایت درباره مهرگان به داستان پیروزی فریدون بر ضحاک برمیگرده. ضحاک پادشاهی ظالم و شرور در اساطیر ایرانیه که توسط فریدون شکست میخوره و این پیروزی به عنوان نمادی از پیروزی نیکی بر بدی در روز مهرگان جشن گرفته میشه. روایت دوم، روایت زرتشتی. در این روایت مهرگان جشنی مذهبی است که به احترام ایزد مهر یا میترا برگزار میشه.
این جشن به عنوان نمادی از پیمان دوستی، نور، عشق و عدالت شناخته میشه. اما موثق ترین روایتی که وجود داره همان روایت پیروزی فریدون بر ضحاکه. این داستان در شاهنامه فردوسی با جزئیات کامل روایت شده، یعنی گفته شده و به عنوان یکی از بزرگترین افسانه‌های ملی ایران مطرحه. اگر دوست داشتین توی یه پادکست دیگه به این داستان افسانه‌ای میپردازیم. جشن مهرگان در دوران ایران باستان، به ویژه در دوران ساسانیان، از اهمیت بالایی برخوردار بود. این جشن نه تنها یک جشن مذهبی بلکه به نوعی جشن ملی و حکومتی نیز محسوب میشد که طی آن پادشاهان و مردم به همدیگر هدایا تقدیم میکردند. هدایا جمع هدیه است و مراسم‌های بزرگ در دربار برگزار میشد. اهمیت مهرگان به حدی بود که به عنوان یکی از 7 جشن اصلی ایرانیان باستان شناخته میشد و حتی در دوران اسلامی نیز تا مدت‌ها این جشن با شکوه برگزار میشد. مهرگان همزمان با برداشت محصولات کشاورزی و آغاز فصل سرماست. به همین دلیل در این جشن علاوه بر جنبه‌های اسطوره‌ای و مذهبی، شکرگزاری برای نعمت‌های خداوند و برداشت محصولات نیز از اهمیت بالایی برخوردار بوده است. در آخر، جشن مهرگان نمادی از پیوند عمیق مردم ایران با طبیعت، نیکی، نور و عدالت است و همچنان به عنوان یکی از جشن‌های مهم فرهنگی و تاریخی ایران مورد توجه قرار دارد. خب دوستان، اینم از پادکست امروز. امیدوارم که لذت برده باشین. حتما توی کامنت ها برام بنویسید که تا حالا در مورد جشن مهرگان شنیده بودید یا نه و آیا در کشور شما و در فرهنگ شما این جشن برگزار میشه یا نه و یا آیا جشنی مشابه جشن مهرگان در کشور شما وجود داره و اون رو چطور جشن میگیرید؟ حتما توی کامنت ها برای من بنویسید. برای اطلاع بیشتر در مورد کلاس های آنلاین فارسی میتونید به persian.by.asal@gmail.com ایمیل بزنین و برای حمایت بیشتر میتونید به پیتریون من سر بزنید. فایل MP3 و PDF این پادکست رو میتونید در پیتریون من پیدا کنید. بوس به کله هاتون. اسم من عسله. مرسی که پادکستم گوش دادین. دوستتون دارم. خداحافظ.